سلام به همگی، به کانال الناز یوگا 360 خوش اومدید. امروز میخوایم تمرین صبحگاهی روز دوم انجام بدیم. خب حالا اونایی که در واقع قبلی رو انجام ندادن، پیشنهادم اینه که اول اون ویدیو قبلی رو انجام بدین. به هر حال ما میخوایم همون، یعنی یه ذره تکنیکا پیشرفته تر میشه و در این حال این تکنیکا بیشتر برای پاکسازی و نرم کردن بدن به کار میره. واسه همین میگن تمرین صبحگاهی. خب حالا خیلی آهسته روی متتون بیستید، پاها موازی هم دیگه باشه. اول یه مقدار من میخوام با کششی در واقع ساید بدن، یعنی قسمت ساید بادی، کناره بادی با هم شروع کنیم. بریم بالا، دستا رو بیارید بالا، دستا رو بکشید به سمت آسمون، دم بگیرید، با بازدم دستا رو بیارید پایین. یه بار دیگه دم بگیرید، برید بالا، دستا رو به هم بچسبونید. دوباره با بازدم برید سمت چپ خودتون، دم بگیرید بیاید وسط، بازدم برین سمت راست، بیاید وسط. یه مقدار با هم دیگه حرکاتی میکنیم که بدن رو گرم کنید. پاتون رو یکم خم کنید، بیشتر از عرض لگن باز کنید و ببینید من حالت دستا به صورت دایره وار میچرخه به سمت راست و چپ، دم و بازدم. یه مقدار حالا بدن رو یه مقدار بالا تنه میچرخه راست و چپ، همچنان زانوهاتون یکم خم باشه. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. و بعد حالا دست راستتون رو دست چپتون باشه، از سمت چپ دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حالا دستاتون رو رها کنید، یه مقدار سر رو عقب و جلو، دم و بازدم، دم و بازدم، سمت چپ و راست، دم و بازدم، و یه مقدار حالا شانه ها، دم به سمت عقب، بازدم، دم، بازدم به سمت عقب، دم، بازدم، دم و بازدم. حالا با هم دیگه میخوایم قسمت، یعنی جلوی متتون وایسیم. یادتون باشه توی حرکات دیروز ما حرکت سان سالوتیشن یا همون سوریه نماسکار یا همون سلام بر خورشید انجام دادیم. حالا یه مقدار امروز پیشرفته ترش میکنیم با هم دیگه. اول تکنیک دیروز رو انجام بدین، دم بگیرین، دستا میره بالا، بازدم خم به جلو، دم بگیرید، دستا میاد رو ساق پا، پشتتون رو صاف، بازدم دستا رو میذارین رو زمین، میرید به حالت پلانک. از پلانک فشار میدین پاها رو، میرید به حالت سگ سرپایین. چون اولین سگ سرپایین هست، یه مقدار پاهاتون رو شروع کنین پدل کردن یا پلکانی، یکم پشت پاها رو کشش بدیم. بعد میایید دوباره به حالت پلانک، زانوها رو بذارید زمین، بیاین پایین، دست‌ها رو بیارین کنار قفسه سینه، باز آرنجا میچسبه به بالا تنه، فشار میانین، میایین بالا، دم، بازدم، حرکت کبرا. بعد دوباره به دست‌ها و زانوها فشار میاریم، پا رو میارین رو پنجه و برمیگردید به حالت سگ سرپایین. حالا خیلی آهسته میایید پاها رو میارید به سمت دست‌ها، دم میگیرید، دست‌ها روی ساق پا، پشتتون صاف، حرکت آردو اوتاناسانا، بازدم، رها میکنید سر رو، حرکت اوتاناسانا، فشار میارید به پاها، میارید بالا، دم و بازدم. ببینیم پیشنهاد من اینه که تو تمام این خم به جلوها مثل این حرکت، مخصوصا صبح، حتما یه مقدار زانواتون رو خم کنید که خیلی به کمرتون فشار نیاد. بعد به مرور بدن گرم میشه. دوباره دم میگیرید، بازدم، خم به جلو، دم، دست ها میاد رو ساق پا، بازدم، دستاتون رو بذارین رو زمین و میرید به سمت به حرکت پلانک و سگ سرپایین. دم، پای چپ بیاد بالا، پا رو خم میکنید، میارید جلو، میذارید بین دست ها. یادتون باشه دیروز ما اینو انجام دادیم، حرکت جنگجو شماره 2. دست ها باز میشه، پای جلو باید زانوی پای جلو باید بالای به اندازه خم بشه که زانو بالای پاشنه قرار بگیره. دم بگیرید به سمت عقب، جنگجوی برعکس، دست ها رو میارید زمین، میرید به حالت پلانک. دوباره
سگ سرپایین یا downward facing dog. پای راست رو میارید بالا، خم میکنید، میرید جلو، میذارید بین دستاتون. دوباره میایید بالا، جنگجو شماره 2. دم میگیرید میرید عقب، جنگجو برعکس، بازدم میاد جلو و دوباره میایید به حالت پلنک و از اینجا میریم به سگ سرپایین و شروع میکنید. پاها رو میارید جلو، دم میگیرید، دست ها میاد روی ساق پا، حرکت آردو اوتاناسانا، بازدم رها میکنید سر رو به سمت زمین، فشار میارید به دست ها، میایید بالا، دم و بازدم میارید توی قفسه سینه. حالا با هم دیگه یک دم دیگه بگیریم، بازدم میارید توی قفسه سینه. حالا ما اینجا قبل از اینکه بخوام خود سان سالوتیشن یا سلام بر خورشید رو یکم پیشرفت تر کنیم، یه چند تا حرکت چرخشی من انجام میدم، چون من میخوام که در واقع بتونیم خود حرکت‌های چرخشی حرکت‌های دیتاکس هستن که در واقع برای پاکسازی بدن مخصوصا صبح به کار میرن. دم میگیرید، دست‌ها میره بالا، بازدم خم. ببینید زانوها رو خم کنید. دستاتون رو بزنید رو زمین، فقط پای راستتون رو بیارید عقب. دست راست رو زمین قرار بدین و شما میچرخید به سمت چپ، دست چپ رو میارید بالا. اگر دیدید این خیلی براتون زیاده، پیشنهاد من اینه که زانوی عقب رو بذارید رو زمین و پا رو حتی روی پا رو بذارید رو زمین و چرخش میکنیم به سمت، پس بالاتنه میچرخه به سمت چپتون. دم و بازدم، یه دم و بازدم دیگه، میذارید زمین دستتون رو. دوباره از همینجا زانوی عقب از پای بر میدارید، قدم میذارید جلو و دوباره یک بار دیگه پا فشار میارید، میارید بالا، دم، بازدم میذارید، میارید توی قفسه سینه. یک بار دیگه دم، بازدم، دستا رو زمین، پای چپ و این دفعه میارید عقب، کف دست چپ رو زمین باشه. ببینید از بالاتر میچرخید، دست راست میره به سمت بالا، پس یعنی یه پا جلو هستش، پای راست و در واقع دست راست اینطوری میره بالا و پای چپتون رو یا باید صاف نگه دارید یا اگر میخواید بذارید رو زمین و روی پا رو بذارید رو زمین. شاید برای شروع بهتر باشه که اصلا زانو رو بذاریم روی زمین. دم و بازدم. 2 تا تنفس دیگه اینجا هستیم و از بالا دست رو میارید پایین، دوباره میرید رو پنجه پا، قدم میذارید جلو، به پاها فشار میارید به حالت ایستاده. دم و بازدم. حالا یه چند تا کششی دیگه میخوایم انجام بدیم برای پا. دم، بازدم، خم به جلو، زانوها رو خم کنید، دوباره دستا رو بذارید زمین و با هم دیگه در واقع میرید به حالت پلنک، زانوها رو بذارید زمین. قبل از اینکه ادامه بدیم بیایم چند تا با هم دیگه حرکت گربه گاو رو انجام بدیم برای ستون فقرات. دم، ببینید پشتتون خم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم، یک بار دیگه دم و بازدم. و بعد لگنتون رو ببینید حالت دورانی بچرخونید. 2 3 4 و 5. حالا برعکس. 2 3 4 و 5. و بعد از همینجا شما پای چپتون رو بذارید بین 2 دستتون. ببینید یا بیاید رو انگشتتون، یعنی رو انگشتا رو فشار بدین، چون اینجا فاصله شما یه مقدار ممکن از زمین زیاد شه. یا اگر یه چیزی مثل آجر یوگا دارید حتما استفاده کنید. ببینید آجر یوگا اگر هم نداشتین، میگم میشه واقعا از نوک انگشتا استفاده کرد و یه مقدار مثلا در واقع ما وزن زیادی رو حالا نمیخوایم رو دستا بندازیم، بیشتر برای اینه که بتونیم با زمین در ارتباط باشیم. و ببینید من حالا یه مقدار زانو رو به سمت جلو خم میکنم و سعی میکنم لگنم رو باز کنم، یا زانوی سمت راستم به سمت عقب اتاق فشار میدم. یکم اینجا ما کششی میگیریم، دم و بازدم. بعد دستاتون رو بیارید عقب، پای جلو رو ما میگیم فلکس میکنیم، یعنی پاشنه رو میدیم جلو. میبینید پشت پای جلو رو من دارم کشش میدم. دم و بازدم. یک بار دیگه این کار با هم انجام میدیم. میایم جلو، دم و بازدم،
دوباره میرید عقب، پای جلو رو کشش میدین. اگر امکانش هست براتون سینه‌تون رو بیشتر نزدیک کنید به ران پای چپ. دم و بازدم و میاید جلو و این بار پاها رو عوض میکنین. پای راست رو میذارید جلو، دوباره خم میشید به سمت جلو یا زانوی سمت چپ رو میدید به سمت عقب اتاق. سینه‌تون رو سعی کنید به سمت جلو باز کنید. دم و بازدم. دوباره میاید عقب، پا رو در واقع صاف میکنید، پاشنه پا رو میدید جلو، پشت پا رو کشش میدید. وقتی میبینید خیلی اینجا ممکنه کششش عمیق باشه، من پیشنهادم اینه که فقط حتی اگه لازمه پا رو یکم خم کنید، هیچ اشکالی نداره. از اونجا تا جایی که شما فقط حتی احساس میکنید داره کشش اتفاق میفته، شما دارین بدنتون رو در واقع نرمتر میکنید. یعنی لزوم نداره که خیلی ما اکستریم بریم جلو. یک بار دیگه بریم جلو. دم و دوباره با بازدم میاد عقب و اینجا چند تا تنفس میگیریم. با هر تنفستون تصور کنید که شما دارین بدنتون رو باز میکنید، اون قسمت هایی که تایت هست رو باز میکنید. دم و بازدم. دوباره میاد جلو و این بار دوباره میرید به حرکت میز، همون حرکتی که ما دیروز توضیح دادیم توی ویدیوی دیروز. به این حرکت میگن حرکت میز. و بعد از همینجا پا رو پاشنه میکنیم، ببخشید میریم رو پنجه پا و میریم به سگ سرپایین. یک بار دیگه سگ سرپایین. چند تا تنفس رو سگ سرپایین میمونیم. اگه لازمه حتی پا رو خم کنید، سعی کنید بالا تنه رو یه کششی بدید. ببینید بدن منو، من پا رو خم کردم، سعی کردم بالا تنه رو باز کنم به سمت زمین. دست‌ها صاف و قوی. و دوباره میایید به حرکت آردو اوتاناسانا، دست‌ها روی پاشنه پا، بازدم اوتاناسانا، به پا فشار میارید، میایید به حالت ایستاده، دم میگیرید، با بازدم میایید توی قفسه سینه. حالا با هم یه کمی باز حرکات نرمشی انجام بدیم. شروع کنید کمرتون رو به صورت دورانی، یعنی لگن رو در واقع به صورت دورانی بچرخونید. دم و بازدم. حالا برعکس، دم و بازدم. یه مقدار هم بیایم با حرکات دست رو کار کنیم. حالا قبل از اینکه بریم توی باز دوباره توی حرکات پا، ببینید دستا رو بیارید بالا، دستاتون رو خم میکنید آرنج ها به اندازه‌ای که آرنج موازی شانه شما باشه. بعد بدین دست ها رو عقب، قفسه سینه باز، با بازدم این دوتا آرنج ها و در واقع ساق دست ها به هم میچسبه. دم، بازدم، دم، بازدم. برای دوستانی که خب این خیلی شاید ساده باشه، میتونن با وزنه، یعنی دمبل داشته باشن، دمبل های کوچیک، میتونن این کار رو انجام بدن. خب این حرکت مسلما سخت‌تر میشه. دم و بازدم. دم، قفسه سینه باز، بازدم، دم و بازدم. حالا دستاتون رو رها کنید یه مقدار. حالا دوباره جلوی متتون میستید. این بار میخوایم بریم به حرکت صندلی. ببینید پاها موازی همدیگه است. شما زانوها رو خم میکنید و میشینید، انگار که میخواد رو صندلی بشینید. وزنتون باید بره رو پاشنه پا. ترجیحاً شما از بالا که دارین پا رو نگاه میکنین، انگشته پاتون رو میخواین ببینین، یعنی نمیخواین زانوتون رد شه بره جلوتر، میخواین انگشته پا رو ببینید. شکم میدین داخل، وزن میره روی پاشنه. بعد اگه خواستید دستتون رو میارین جلوی سینه، سعی کنید سینه‌تون رو باز نگه دارید جلو. نمیخواین سینه رو اینجوری کنید، خم کنید. سینه رو باز نگه دارید به سمت جلو. دست‌ها رو بدین بالا. حرکت صندلی. حالا به پا فشار بیارین به حالت ایستاده. یک بار دیگه میشینیم به حرکت صندلی. دستا میاد عقب، بعد بیارین بالا. حرکت صندلی یا اوتکاتاسانا، چیر پوز. دم بگیرید، با بازدم خم به جلو. دم بگیرید، در واقع بدنتون رو کش بدید، دستا روی ساق پا، بازدم میرید به حالت پلانک یا در واقع همون حرکت پلانک. دم میگیرید، با بازدم میرید به سنگ سرپایین. دم میگیرید، پای چپ میاد بالا، پا خم میشه، میاد جلو، میذارید بین دست ها. یک بار دیگه میایم جنگجوی شماره 2. دم میگیرید، میرید عقب، با بازدم دستاتون رو میذارید زمین.
دوباره میای به حرکت سگ سرپایین. ببخشید، میاین اول به حالت پلنک، زانوها رو زمین، بیاین پایین، حرکت کبرا رو با هم انجام میدین. ببینید دست هاتون، کف دست ها باید بیاد نزدیک قفسه سینه، نزدیک دنده ها. بعد آرنجا بچسبه به بدنتون و بعد شما پاهاتون رو اینگیج کنید، پاهاتون رو پوینت کنید، یعنی ماهیچه ها رو صفر کنید و فشار میارید به دست ها و فقط قسمت بالاتنه میاد بالا. بازدم میاد پایین و بعد فشار میارید به دست و پاها و حرکت میز و از اینجا سگ سرپایین. دم میگیرید، میرید بالا، پای راست رو میذارید بین دو تا دست ها. حرکت جنگجوی شماره 2 یا واریور 2. زانو باید بالای پاشنه پای جلو باشه. دم میگیرید، میرید عقب، بازدم، دوباره دست ها رو میذارید رو زمین و از همینجا میرید به سگ سرپایین. و حالا از اینجا میخوایم دوباره پاها رو بیارید به سمت جلو، دم بگیرید. ببینید حرکت آردا اوتاناسانا، پشتتون رو صاف کنید. بازدم حرکت اوتاناسانا، سر رها کنید. و ما میخوایم این حرکت رو هم باز با حرکت صندلی تمام کنیم، یعنی زانو خم، میشینید به سمت عقب، وزن میره رو پاشنه پا، دستاتون میتونه حتی جلوی قفسه سینه به صورت حرکت ناماسته باشه و شکم رو بدین داخل، حرکت صندلی. و بعد بیایید به حالت ایستاده. یه دم بگیرید، بازدم، دستا رو بیارید، دم، بازدم، بیارید. یک بار دیگه با هم حرکت صندلی رو انجام میدیم. فقط بشینید پس به عقب، حرکت صندلی، یا دستا به سمت جلو بالا یا بیارید حتی تو قفسه سینه. میتونید تمرکزتون رو پاها بذارید. ماهیچه‌های پاس که داره قوی میشه، تصور کنید که ماهیچه‌های داخلی رانها داره به سمت زمین میچرخه، بیرونی داره به سمت داخل پا میاد. اینجوری شما پاهاتون بیشتر قوی تر هستش. و بعد فشار بدید، دوباره بیاید به حالت ایستاده. حالا حرکت صبحگاهی امروزمون رو میخوایم با یک کششی دیگه برای داخل پاها تمام کنیم. در واقع تمرین امروزمون رو پاهاتون رو باز کنید 2 تا 3 برابر عرض لگنتون و حالا به اندازه‌ای که راحت هستید. اگر هم فکر میکنید یه موقع تعادل ندارین، من تو 1-2 تا از ویدیوهام با صندلی نشون دادم. شما میتونید یه صندلی جلوتون بذارین که اصلا از صندلی استفاده کنید برای خیلی جاهایی که ما میخوایم خم بشیم. پس پاها باز میشه، انگشتای پا به سمت جلو، یعنی پاهاتون موازی باشه، انگشتا بیرون نباشه، موازی هم دیگه به سمت جلوی اتاق. و بعد بیاین این حرکت رو اینجوری انجام بدید. دستاتون رو از پشت قلاب کنید، یعنی در واقع شما ببینید این آرنجا رو از پشت قلاب میکنید و بعد با هم دیگه خب قسمت بالای بازوها رو رول میکنیم به سمت پشت اتاق و از همینجا دم میگیرید، با بازدم خم میشید به سمت جلو و تا اونجای خم بشید که میتونید پشتتون رو صاف نگه دارید. یعنی ببینید الان من از بغل تا اونجای خم میشید که پشتتون رو صاف. اگه من خیلی بخوام برم که پشتم اینجوری خم بشه دیگه اونجا نمیرم، من همینجا وای میستم و اجازه بدید تا کشش توی پاها اتفاق بیفته. همچنین قفسه سینه باز، بازوهاتون رو رول کنید به سمت آسمون، دم و بازدم، دم و بازدم، شکم رو بدید داخل و بعد دستاتون رو رها کنید. تو مرحله دوم، در این مرحله اشکالی نداره اگر خواستید که یه مقدار عمیق‌تر شد، حتی پاهاتون رو بیشتر باز کنید و اجازه بدید تا سر رها بشه. باز میگم یا خواستید با صندلی انجام بدید، نه میتونید حتی مثلا اگه دستاتون به زمین نمیرسه از آجر یوگا استفاده کنید. حالا اگه افراد دستاشون نمیرسه میتونن این کارو بکنن و اگر هم میرسه میتونید حتی از انگشتانتون استفاده کنید. فقط انگشتا رو بذارید رو زمین و اجازه بدین یه ذره خودتون رو رها کنید تو این حرکت، دم و بازدم. و بعد خیلی آهسته شما به کمرتون دستاتون رو میزنید و میایید به حالت بالا و خیلی آهسته شروع کنید پاها رو به هم نزدیک کردن و حالا یه مقدار پاهاتون رو تکون بدین. یک بار دیگه به اندازه عرض لگن شروع کنید پاها رو
تکون دادن. دوباره برعکس، یعنی لگنتون رو میچرخونید و تمرین امروز با چند تا تنفس شکمی تموم میکنیم. حالا بیاید هر جور که براتون راحت روی زمین بشینید یا روی صندلی، اصلا لزوم نداره حتما رو زمین باشید. میتونه به صورت مدل نماز باشه که ما خیلی وقتا میشینیم اینطوری، حرکت واجراسانا یا هیرو پوز، و یا اینکه شما اگر براتون این سخته میتونید فقط به صورت چهارزانو بشینید، یا حتی میگم مثلا اگر خواستید هم میتونید که از صندلی استفاده کنید. این حرکت نماز رو اگر آجر یوگا داشته باشید میشه خیلی وقتا یه آجر رو گذاشت زیر نشیمنگاه و این حرکت خیلی آسان تر میشه. خب حالا چشاتون رو ببندین، خیلی بدنتون راحت نگه دارید، دستاتون رو بذارین روی پاهاتون، قفسه سینه باز و اجازه بدین بدنتون یکم ریلکس شه، یعنی شانه هاتون رو ریلکس کنید، فکتون رو مخصوصا قسمت فک و دهان رو یه مقدار ریلکس کنید. اگر مثلا دندونا به هم چسبیدن چشماتون رو ریلکس کنین، دور چشما رو ریلکس کنین. شروع کنید چند تا تنفس شکمی. ببینید من یه ویدیو جدا برای تنفس شکمی دارم، باز اون رو حتما برید نگاه کنید. ولی کلا تنفس شکمی تنفسی که شما از پایین تنفس میکنید، یعنی شکمتون پر میشه با دم و بعد بازدم شکم خالی میشه. دوباره شکمتون پر میشه و بازدم شکمتون پر میشه، دم، بازدم. دو تا تنفس دیگه، شکم پر میشه، دم و بازدم. و بعد همینجا چند تا تنفس بکنید، فقط بدنتون رو آروم کنید. بدونید که میدونید برای شروع روز اگر این تمرین رو دارین صبح انجام میدید، یادآور بشین که ما بدن نیستیم، ما ذهن نیستیم، ما احساسات نیستیم و ما روح هستیم. این یه آگاهی خیلی بزرگه که میتونه در تمام روز همراه ما باشه و اینها هر کدوم وسیله‌ای هستن در اختیار ما. بدن، ذهن و احساسات ما وسایلی هستن که در واقع روح ما میتونه استفاده کنه تا اون تجربیاتی که لازمه رو ما اینجا داشته باشیم. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه و منتظر ویدیوهای بعدی من برای روزهای بعدی و تمرینات دیگه باشید. میتونید هر روز با هم تمرین کنیم. ممنون ازتون. ناماسته.